حاجی منم میخوام برای ویدیوی بعد پوریا پورسخو بیارم همه جا با هم دیگه به ویدیوهای خزاخیل ریاکت بدیم. حتما منتظر ویدیو باشید. بابا بنازم من اینجا جا داره تشکر کنم و بگم که ماچ به دور سیاهتون که اون کلیک پرنسسیه رو کردیم و اومدیم تو این ویدیو. آقا موضوع این ویدیو از این قراره که فرید کنزو از اونجایی که ویدیو خیلی خزاخیل و معلوم نی داستانو فقط هم سعی میکنه که خودش قهرمان داستان باشه، یعنی اون نقش اصلی همیشه خودشه. نمیدونم چرا اما خب میخوایم بندازیمش وسط رینگ. حتما آقا این لایک رو برای ما بزن، خیلی بهم انرژی میده. این انرژی میخوام منتقل بشه بهم همش ویدیوهای درجه 1 بگیره. بریم ویدیو اولی. آف امروز چی بذاری؟ حالا عجله نکن، میخوام قیمت بشکنم. بابا هر چی آف میذاری هیچکی نمیاد ازم خرید کنه. میخوای یه کاری کنم همین الان فروش داشته باشین؟ آره. برقو خاموش روشن کن. چی میگی بابا؟ برقو برای چی خاموش روشن کنم؟ برقو خاموش روشن کن. چیکار داره اصلا به برق؟ بیا. اوه نه، دم اداره برق واقعا گرم. آجی عجب خیلی چیزای خوبیه. دمش گرم. مشتری آجی پشما. حالا با صدای بلند بگو آف امروز چیه؟ آف امروز چی میذاری؟ ما تو فروشگاه پیرامود یه دورس، پافر، بوت، کلاه، ساعت، عینک، اتکلون، جوراب، کیف پولو میدیم 1,490. خب که چی الان؟ حالا اولین کاری که میکنن میرن سمت رگال پافرها رو برمیدارن. از کجا مطمئنی؟ از کجا مطمئنه؟ یارو داره داد میزنه که این قیمت ارزون، همش آتیش زدی به مالت. اصلا اون مقاله جداست که با قطع برق مشتری میاد تو، اون هم واو چه مشتریایی. بعد ساعت تخیلتو گاییدم 1,490. این همه خیلی این هم فکر کنم دوقلو هم. اینجا رو داشته باش. 3 تا کتونی و یه اتکلون هم میدیم 990. آجی دیگه خیلی مفروشه. چی کار داری میکنی تو؟ متوجه نیست الان فعلا. واقعا آفتون بی‌نظیر بود. خیلی مبارکتون باشه. کار فروشگاه پیرامون هم همین. آقا محسن بده خدمتشون. آقا من میرم دوستامم میارم. برو دوستاتم بیا. مرسی. حاجی عجب دهن سرویسی از تو خریدم. یه بار دیگه برقو خاموش روشن کن. نه دیگه بابا. حاجی بابا اینا بیاین جمعش، این به قرآن رو مواده. خب تو الان این بگذره هی برق قطع وصل کنید، خب تمام جنسات به فنا رفته، میمونی و خودت با چه هدفی اینو؟ یعنی واقعا همچین چیزی هست اگه باشی که واقعا خیلی خوبه. من این خونه رو پسندیدم. خونه بریم برای قرارداد. آره این خونه یه وایب خوبه. این همون خانومه نبودش که تو مجازی میگفتش که و این استا یا در حد ما نیستن و ما. خب الان اومدی تو این استا داری ویدیو داری درست میکنی که نه خب اسکل بازی بهت نمیدن، اومدی تو این استا الان داری بازی میکنی. خب ببین این هر چیزی یه زمانی داره. نه باید بگو دیگه. نمیدونم انگار قبلا توش زندگی کردم. خانم محترم انگار متوجه نیستیم. الان بار 5 میارمتون برای بازدید این خونه. هر دفعه هم همین دیالوگایی که الان گفتید و بهم میگید. منم مجبورم بهتون بگم صاحبش نمیفروشه. آقا درست این من اینجا اوکیه، تا الان اوکیه، همه چی اوکیه. خب آقا تو که میدونی این فروشنده نیست، فروشنده این ملک. خب چرا مشتری میره سر ملکش؟ نه این واقعا چرا؟ حرفاتون یادتون میره واقعا؟ نه یه چیزایی یادم هست که گفتی. شما صاحب ملک رو راضی کن، کمیسیون شما رو خودم میدم. این خونه واسه صاحبش خیلی عزیزه، کلا نمیفروشه. واقعا داری حرف میزنی؟ میزنی؟ اگه میبینید خالیه، دکتر بهش گفته واسه بیماریش باید یه جای کوچیک‌تر زندگی. خودتون که میگین مریضه. اینجا هم همه تو این ویدیو مریضن. یه جوری رفتار میکنی که انگار مال خودته. ببینم اصلا اینجا مال کیه که انقدر حرصشو میخوری؟ اینجا واسه خواهرمه. منم مشاور کارهای ملکیشم. بهم بگه بفروش میفروشم، بگم نفروش نمیفروشم. حالا شما یه زنگ بهش بزن، من خودم باهاش صحبت میکنم. شاید راضی شد. بالاخره یه زن حرف یه زن رو میفهمه. مطمئنی؟ پشیمون نشی؟ خب مال آشناست. پشیمونی هم نداره. باشه. یه باش صحبت. گوشی خودش زنگ، گوشی خودشه. چرا گوشی من زنگ خورد؟ آقا فرید متاسفانه خواهرتون حافظه بلند مدتشو داره از دست میده و در آینده دیگه هیچی و هیچ کسی رو یادش نمیاد.
باید بره یه جای کوچیک‌تر زندگی کنه، برای خودش بهتره. آخه کسی خونه خودش کدوم دکتری گفته که اگه خواستی فراموشی بگیری باید خونت عوض کنی، خونه کوچیک‌تر بگیری؟ این فکر کنم دکتره تو کار بساز بفروشه، اینجا هم برای کار خودش میخواد. داداش اگه کس خودی بگو، ما ناراحت نمیشیم. ای بابا فرید؟ چی؟ فرید؟ خب این همه نقش بازی کرد که آخر بهش بگی فرید، یعنی همه چی یادش اومد. اسکلمون کردیم، من به خودم نفهمیدم چطور شد. سلام. عجله که نداری؟ آخر شب والا میخوایم تعطیل کنیم، اگه در حد یه خرید جزئیه در خدمت. منم زیاد وقتتون رو نمیگیرم. بفرمایید در خدمت. یه دونه از این شامپو نرم کننده ها بدیم با یه دونه بادی. بله خدمتتون. چیز دیگه ای نیاز نداری؟ نه ممنون. بله این شامپو از این خارجی هست. شد 1.50 واسه شما 1 تومن. ناقابل من عرضه. میتونم یه جور دیگه حساب کنم با شماره کارت رو روی شیشه مغازه نوشتیم، اگه نقدم میخواین پرداخت کنید مشکلی نداره. نه آقا داداش این فرید جان تبریک میگم، این آخر شبی شانس بهت رو آورده. قشنگ میتونی با آغوش باز این شانس رو قبولش کنی، بگی اوکی بیا. ببین اگه خریدار نیستی وقت من الو نگی میخوام بیزی، شکر مغازه چقدر رو بدم. نازی. همین دیگه. شانس کرکره رو بدیم پایین. گفت شانست. یه جور دیگه باهاتون حساب میکنم. چند سالته؟ به تو چه؟ چرا این کارو میکنی؟ مجبورم. از شهرستان اومدم. خانواده پولداری نیستن. شاید باورت نشه ولی بعضی شب پول غذا رو هم ندارن. یه لحظه صبر کن، یه لحظه سکوت. آخه مگه مجبوری؟ تو که نداری شامپوی 1 میلیونی برداری اونم خارجی. من دختر بدی نیستم. خب بر ندار. نیازمه. بس دیگه اینا رو بگیر. بگیر میگم. کرکره رو میخوایم بدیم پایین. نه کرکره رو میرم پایین نه چیز دیگه. تو ارزش نه دیگه الان دیگه هر موقع هم چیزی نیاز داشتی قهرمان داستان آدرس خودش شد. برو. بیست دقیقه بعد چون کبوترم نه حالا درسته که قهرمان تو شدی بابا، بتمن مردم کبوتی نیازش یه چیز دیگه است. نیازش آره بیا نکردی رفت یه چیز دیگه داد. شانس تو باید. الان من نفهمیدم چه نتیجه خوبی ما باید از این ویدیو بگیریم. حداقل من نباید بگیرم. سلام، از طرف آقای آرمانی اومدم واسه بازدید ماشین. سلام، خیلی خوش آمدید. حاجی منم میخوام برای ویدیوی بعد پوریا پورسخو بیارم همینجا با هم دیگه به ویدیوهای خزاخیل ریاکت بریم. حتما منتظر ویدیو باشید. پونتیاک 1976 مال پدرمه. 15 سال استارت نخورده. دارم از ایران میرم. متاسفانه میخوام بفروشمش. قیمت؟ شما؟ ایشون کیه شما؟ چه کارن؟ راننده تونن؟ بهشون بفرمایین برن، ما صحبتمون تموم شد برگردن. نه خیر خانم، ایشون رانندم نیستن، داداش بزرگم هستن، خریدار ایشونه. چیه؟ به سر و وضعم نمیخوره همچین ماشینی بخرم؟ نه منظورم این نبود. بگذاریم. قیمت؟ صحبت کردیم 10 میلیارد. اگه هم چک براتون داستان میشه یو ارز دیجیتال، همین چیز. بیت کوین، یورو، همه چی هست. خدمتتون. همین الان بفرستیم پاسش کنم. سویچ لطفا فقط 10 میلیارد. بونگا نمیرین؟ چرا خوشحال نیست؟ ببین خانم محترم، من کل زندگیمو واسه خانواده‌ام جنگیدم. عشق این ماشینم اوکی. ندارم. فقط دوست بونگا داشتم نمیرین؟ کوچیکم بمونه. تولدت مبارک. کاشکی منم. اوکی تولدشه. بونگا نمیرین؟ قدر داداش تو بدون. اوکی سیسه تخمی نگیر. بونگا نمیرین؟ فقط اینکه نمیترسی 10 تومن چک کشیدی نه مباینه ای. خب این الان اگه پلاکش توقیف باشه بخوای چه گویی بخوری؟ اینه برای من توضیح بده. آقا بونگا نمیرین؟ من الان تو این دریچه مغز میمونه هر روز تکرار میشه بگی چرا اینو بونگا نرفتن. خب بونگا نمیرین؟ اگه اومدین سوپرمارکت ماست بخری. خب این فیلم هندی هم حداقل یه چارچوب بی منطقی داره، این کلا منطق نداره. آقا چی شده؟ یا علی جنگ 30 سال.
خانم ارجمند نیست انبار؟ 1000 دست کت شلوار. کفش؟ 900 جور. پیرهن؟ 850 خانم دست چیزی شده استانبول؟ اتفاقی افتاده. حتما خبر دارید. بیلبوردهای شهر رو دیدین؟ آنزاد خانم استانبول گفته بودم با شریک شاه بکش کنار. الان دارم 1 تومن زیر قیمت تو میفروشم. میخوای چیکار کنی؟ قبول کن دورت دیگه تموم شد. کارو پیش خودم یاد گرفتی. فرق 4 دکمه با تک دکمه رو نمیدونستی. فکر میکنی خانزاد با همچین پرسنلی باخت میده؟ دیدن که باخت داده. عدد بگو اینجا هم واگذار کن. مطمئنم خیاط خوبه. من پدرم پدرش تیکه خوب 50 سال انداختی، این اما خب اسم و اعتبار رو داریم رو دوشمون میگیم. درباره چی دارین صحبت میکنین؟ بعد تو اومدی با یه برگه اعتبارمون رو بخری؟ پس نفهمیدی کاسبی یعنی چی. اوکی. الان بهت میگم از امروز یه دست کت شلوار، یه پیرهن، یه جفت کفش، عینک، کمربند، ادکلون، کیف پول، ساعت میدم فقط 1,390. چی؟ عزیز دیگه تو تیشرت با کت شلوار پوشیدی دیگه، حداقل این سیسو دیگه نگیر دیگه. ما میفهمیم. آره اما خب نه، رو مواد فازش اینه. میدونی چند تا قلم گفتی؟ الان همینو میتونی دوباره بگی؟ کلاهبرداری خب معلومه اینقدر تابلو. همین الان میری ماشین رو از تو پارکینگ در میاری، سندش هم توی گاف صندوقه میبری نمایشگاه بنز علی دیدی؟ چک رمزار بنز میگیری میای. دیدی؟ میخوام از منم فردا دیدم. اینجا جوری بشه که مردم رو جنسا راه برن. بنز. کاسبی یعنی این. به سلامت. بازم قهرمان داستان شد. بابا تو کدوم جناح بازی میکنی؟ خیلی تو قهرمان. بابا به جون مادرم اشتباه حساب کردید، کار من نیست. آرش خان به والله ما داداشی همین. من خب بیام به اینها مشتی. حداقل موضوع برمیداشتی که ما حداقل فکر میکردیم که نه واقعا پول داری. بین این همه موضوع خیار که انتخاب کنم کدوم رو سوا کنم؟ ببخشید. آرش حنفیم، من برای تو رفاقت کم گذاشتم، گفتی ندارم، گفتم بیا در نمایشگاه کاسبی کن. عجیبم بهت سرمایه دادم، به من میزنی؟ من از کف خیابون شروع کردم. بگو غلط کردم تا اونش بس کنیم بس. بره. بابا به خدا من کاری نکردم. چیو بگم غلط کردم؟ نکردی دیگه. استرو کم فروختی؟ 31 تومن. امیر حسین چقدر به حساب ما واریز شده؟ 3500. این 500 تومن کو؟ آب شده رفته زیر زمین؟ داش آرش به خدا هنوز یارو تصفیه نکرد. تصفیه نکرده دیگه. امیر حسین خریدار رو بگیر. اوه نه، بحث سر 500 میلیونه. حنفی هستم. الان بحث سر 500 میلیونه داری بهش میگی بگو غلط کردم ولت کنم بری دنبال کار. 500 میلیونه. اس چی؟ و دم در یه دونه ماتیز بود و یه دونه سانتافه اس 31 تومن. قیمتت 500 تومن بود. رفاقت بلد نیستی. همیشه تو کاسبی اینجور باش، صاف و ساده. اینجوری خدا هم سفرتو بزرگتر میکنه. فکر میکنی زرنگی، فقط از زرنگی کتونیاشو داری. سیکتیر کن دیگه نبینمت. آقا سیکتیر کن. درسته اون باید سیکتیر کنه بلند شه بره، اما خب بحث سر 500 میلیونه. اول این 500 تومن ازش بگیر بعد بگو سیکتیر. اول 500 آقا 500 میلیون 500 میلیون از همه مهمتره. من الان باید یه هفته راجع به این فکر کنم. عجب گیر کردیم ما. 500 آقا ولش. خداحافظ من رفتم.